سلام، امیدوارم خوب باشین. داریم میریم ادامه داستانمون برای پیدا کردن زن و بچه بلادی بره. زنش که تو جنگله، یه موجودی برده که تا که باس فایت های نزدیکمونه. بچهش هم واکترو، احتمالا امروز میریم واکترو ببینیم چه خبره اونجا. و همین خیلی طولانی نیستش، ساعت 11 خورده شب من خوابم میاد. بعدی چون امشب میخوام بذارم آپلود بشه، بیریم یه ذره جلو ببینیم که چی میشه. خلاصه داستان دیگه بریم بچه ها، بریم ببینیم چه The شروع میشه. Witcher's contact in Velen was to be Hendrik, the Emperor's spy. Hendrik was operating incognito in that war-ravaged land. His mission, to gather intelligence about Ciri. Yet Geralt arrived too late. The Wild Hunt had reached Hendrik first. The Witcher learned nothing from the spy's corpse, but the Wraiths had failed to find his notes. Geralt read them and knew that Ciri had been a guest of the Bloody Baron, a local warlord, and that she'd quarreled with a witch. With a witch. این دیگه دوست دارم. خب Find Tamara. بریم بابا جان، بریم. بلادی بارن بزرگوار. در اینجا سایه. آره بلادی بارن که آدم خسته ای، همون طبقه اول کاراشو را میندست. یه دقیقه بریم ببینیم این جایی که بچه رو دفن کردیم نشد. Wait, Witcher! When you find my daughter, will you give her this? A ragdoll? چه جالب. گفت بچه همون که پیدا کردی بیا اینو بهش بده. اثری نیست دیگه از اون، فقط جاش هست. صدای فندق هم که میشنوید احتمال آنزی صدای گربه چیزی شنیده این موقع شب. خب بچه ها روش اینجاست. کجا قراره بریم؟ قراره بریم اینجا. نزدیکترین فست تراول اینجاست. میریم اینجا و بعدش هم که با هم قدم میذاریم تا این مسیر میره. بریم که قراره امروز با هم زیاد پیاده روی کنیم، گپ بزنیم بچه. امشب در بازی روزه، اینجا شب. دوست دارم بدونم شماها که حالا چه الان میبینید، چه سالهای بعد این ویدیو رو میبینید، کیه، چه ساعتی از روز، کجایید، اصلا چه میکنید. بنویسید برام هر وقت که کسی این ویدیو رو دید از کجایید و در چه حالی که دارین ویدیو رو میبینید. استرا نزدیکترش این بود واقعا. اینم نزدیکه ولی احساس میکنم که هنگزمن تری این همونجایی فکر میکنم اول بازی شروع کردیم اصلا. بیا اینجا بریم. آخه بله که خیره. چیزی که عجیبه برام اینه که ما میدونیم که صدقه بریم چک کنیم زن، تازه بریم بعد چک کنیم. زن بلادی بره سارا اگه اشتباه نکنم توی جنگله با یه موجودی. بعد فرضمون و امیدمونی که زنده باشه اون هست. چرا با عجله نمیریم سراغ اون و اون نگه سیوش نمی کنیم در ما، بعدش بریم سراغ تامارا دخترش. از اونم کوستی داریم.
برای احتمالا یکی از پچ هست. هارت آف استون هستن اکسپنشنش. فاین تامارا، هانتینگ ویچ. این کوست باحالیه. لول 5. اینجا خیلی بد بیایم بگردی. فکر کنم بعد یه تایمی خارج از رکورد و اینا بیام سراغش و بریم فقط ساید کوست انجام بدیم. اینجا چقدر اوضاع بدی داره. ببخشید چیکار کردن با اینجا؟ این دره بسته است. دره بسته خوردیم. یه اتفاقای قرار بیفته بچه. بخشید خیلی رانندگیم خوب نیست. چون اینطوری بریم یه جایی همین جا باید جلومو بگیرن دیگه. اوه چه شهر بزرگ و خفنیه. ببینم درست داریم میریم. ران روچ دروازه ورودی احتمالا. Halt! No passage. Case of the plague surface in the city or something? The plague? No. We're to not let folk in the city. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass. نمیذاره بریم تو، میگه که دستوره. هیچ اتفاق خاصی هم نیفته، فقط باید یه مجوز عبور داشته باش. I've got a pass. ما که داریم، به اون بلادی بارن داد. بسه ولی اینو ببینیم که کی بستیس یا بسته. Who ordered the city gates closed? Word is the king himself. Doesn't want paupers and refugees pissing all over his beautiful city. Apart from which, when folk can go hither and thither, always a chance some spy will slink through. This way, spies got it harder. So, no pass, no passage. خب بریم پسیج اونو بریم. گفت خودت شاه دستور داد، نمیخواد شهر خوشگلش کثیف بشه و زشت بشه. This what you mean? Let me look at that. Missing a seal, the red one. Impossible. Department of Civil Defense forgot again. They're really off their heads these days. Happens, so be it. You may come through. گفت یه چیزی جا گذاشتی ولی خب پیش میاد، اب نداره، میتونی بری داخل. برو چی کار داری؟ چیاره؟ Oh! Fuck. Long live, etc., etc. Your kind spreads disease. Defeatism and desertion. چقدر دیالوگ هنش Run of it. یعنی با اون حال نمی کنن مثل که چقدر شهر خوشگله بچه. Whoa! Redania. آکسفورد کم قدم بزنیم. من شهرم لذت بریم. اولین باره که من توی ویچر شهر این بزرگی رو میام توش. دست فرمونه خیلی خوب. اینجا یه چیزه آرایشگاه فکر کنم. مدل موهامون رو درست میکنیم احتمالا. یا دارن بازی میکنن. نوتیس بورد داریم.
Best wares this side of the ponto. Slower. And chase his old crows. ای. خب. اینجا که نه باشیم اینم یوز کنیم آیتمامون رو اینهانس میکنه What can I get at my wares? Have everything from apples to xanthan. Paper, please, and a bottle of ink. Oh, I'm out of paper. از کجا میتونیم بریم چون که گفته به هم سرتون با ماکسیموم زومش هم You know, all those, innit? ببخشت دست فرمون نیست درست اومد I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter. Your brother said I'd find her here. Wojtek send you, sir. How else would I know she was here? Wait a moment. I'll fetch her straight away. گفتیم که دنبال تامارا میگردیم دختر بلادی بره برادرت فرستاده ما رو برو باشم که فیخ فیخ میکنم You're looking for me, and who might you be? My father sent you? چه بزرگ شده To see if you're still alive. And well. I'm Geralt of Rivia. I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. We've nothing more to talk about. خب این که فعلا قاطی گفت من اوکی دیدی من زندم مخیلت راحت شد برو دیگه خدافظ حرفی ندارم باید بزنم من این که پدرت نگرانته I don't blame you من ترجیح میدم که بگم I don't blame you تو سرزنش نمی کنم بابت این مثلا Your father's a vile man. You're angry and bitter. Can't blame you. Why do you help him then? Why did you take this job? Because he knows something about someone dear to me. Promised to tell me if I found you and your mother. Got it. A bit of blackmail. Just his style. Well, now you've found me, you can tell him I'm alive and I'm never coming back. چقدر فکر کردم که بچه باید باشه گفتش که ما گفتیم که این شکلی و این داستانا باید قول داده که بهمون کمکی بکنه غذایی پیدا کردن تو مادرت گفت آره دیگه مدل بابام همینه دنبال اینه که بلک میل بکنه چی میگن گروگانگیری جورایی حالا تو اطلاعات و اینا دیگه خب این میگه که what's your mother میس که چرا مادرت میسکری کرد اون بچه رو کنه ارتباط بکنی what happened to your mother مادر چی شد tell me your side of the story داستان خودت با Before I agreed to look for you, your father told me his version of events. Tell me yours. Mine? It's dull as life amidst the swamps. My earliest memories are of a drunken father lying under the stairs, caked in mud and clutching a bottle. Next dozen years, pretty much the same. Father would drink, disappear for days, then come home in a rage and send furniture flying. Thank the gods for war. I was glad every time they sent him off. And the quarrels. I remember him screaming at Mum, the thuds as he beat her, then her sobbing. I'd hide under my bed and long for silence. That's the long and short of it. Multiply by 19 and there you have my life. Finally, we'd had enough, Mum and me. He crossed the line and we fled. گفتیم ما داستان از سمت پدر شنیدیم ولی سمت تو رو نمیدونیم مش که کل داستانی بوده که همش مست میکرده دوام کرده وسایل خونه رو با هم میریخته کتک میزده و اینا تو اینو حساب کن برای 19 سال اگه اشتباه نکنم یعنی به سالهای زندگیش انجام داد بالاخره یه جا خط و قرمز رد کرده بابا اینا هم عصبانی شدن خسته شدن دیگه به پر شدن در واقع دیگه پا شدن رفتن What happened to your mother من واقعاش مادره برام مهمتره که پشت چی شد تا اون بچه Wojtek claims your mother had strange marks on her hands and that a monster dragged her into the woods. That true? We were riding towards the river. Suddenly, Mum cried out, bent over, almost fell off her horse. I rode up to her and saw something strange. Her hands were on fire.
And then that creature leapt from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce my nose bled. I saw it topple trees. I've never been so scared in my life. And then that thing grabbed my mum and disappeared into the woods. I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked. Now I don't even know if she's alive. حالا چی شد؟ گفتش که اتفاق عجیبی افتاد. ما داشتیم میومدیم، بعد یهو مادرم شروع کرد داد زدن و جیغ زدن و اینا. هم شده از اسبش افتاده، یهو دستاش شروع کرده آتیش گرفتن. یه مارکی، یه علامتی دستش شروع کرده حالا آتیش گرفتن، یا خود دستش رو این داستانا. ولی فکر کنم مثل جادویی دیگه، نه اینکه مثلا فرض کنید روغن ریخته بعد آتیشش زدن. بعد یه جونوری اومده مامانشو برده. جونور اونقدر صداش بلند بوده که دماغش خونریزی کرده تامارا که دختره باشه. و میگه حتی الان نمیدونم که مادرم زنده است. میگه جوری یه ذره بچه برای من بی تفاوته. What will you do now؟ اینو پرسیم تا الان میره بحث بعدی. بذار اینم بپرسیم بعد به اجازه بقیه‌اش داشته باشیم. آدم میس کردیم اون بچه. I know your mother had a miscarriage. His doing? He shoved her, she fell, that's how it started. We were alone, no one to help, blood everywhere. Worst night of my life. Sorry. Must have been hard for you both. Mum was in shock. She was raving that it was better this way, that she never wanted the child. Must have had a fever. She was losing blood the whole time. She didn't want the child? Said she'd sooner cut open her gut than bear another child from his seed. آره مامان بچه رو نمیخواسته دیگه. بعد داشت اصلا اینو میگفتش که اونقدر مامان نمیخواسته، گفته که خودم حاضرم پاره بکنم مثلا بدنم اون بچه رو از بین ببرم، نمیخوام. یه چی میگن سید میشه تخم، ولی نه یه نتیجه دیگه از یادم داشته باشه، یه بچه دیگه از یادم داشته باشه. بپرسیم what will you do now؟ حالا چیکار میکنی؟ What will you do now? Find my mum. You realize that might not be that easy. Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me. میگه که میخوام مامانم پیدا بکنم. رفیقای خیلی قوی قوی که قدرتمندی پیدا کردم، اون رو بهم کمک میکنم. بابا که ما میپرسیم این رفیقات کیه؟ Who are these friends, if it's not a secret? No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire? A priest helped me contact the Redanian witch hunters. Righteous, brave men. They'll help me. Hence the candlesticks in your room. So you believe in the eternal fire? Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you strength and leads you down the path of truth for the rest of your life. I hope it'll bless you with its warmth one day. Thanks. Thing is, fire's tricky. It's easy to get burned. قرار دیگه باباش پرسیم. گفتش که آره من دوستان دارم یه فرقه ای در واقع Eternal Fire، آتش جاودان. اگه یادتون باشه چند تا قسمت قبل اوایل که رفتیم پیش بلادی بارن یه بویی رو دنبال کردیم، رسیدیم به یه انباری. ته انباری نوشته بود که تامارا به باباش فحش داده بود و آرزوی مرگشو کرده بود. در خصوص چیزم اونجا نوشته بود Eternal Fire و اینا. نشون میده که به یه فرقه و یه جادو جنبری درگیرشه. حالا اینو داشته باشیم. از اون ور دست مامانم سوخته. یه ذره اینو برای من عجیب میشه. من بابا بپرسیم What about your father? Who? Oh, him. I don't care. I won't go back to him. That bit of my life. Forgotten it already. Well, well. A witcher. Never thought the Baron would stoop to hiring a monster slayer. Though I hear you're good at tracking things down. اولش رو بابامو نمیشناسم که داری میگه اینو که آها مثلا نمیخوام با اون برگردم. بعد یهو این اومد گفتش که به یه ویچر اینجا میتونم بخونم برات ترجمه کنم. هیچ فکر نمیکردم که بارن قدم برداره یه جورایی و یه مانستر سلایر هیولا کش رو استخدام بکنه. ولی شنیدم که خوب میتونی دنبال چیزا بگردی یا چیزا رو پیدا بکنی. The Baron's desperate. دوست ندارم نام بارن این حرف بزنم. تو کی هستی؟ Glad you know who I am. Haven't introduced yourself though. Graden, witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania. I'm certain you've heard of us. Rings a bell. If the bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it.
As for Tamara, she can make her own decisions. Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. So the Baron hired a Witcher to find his daughter. Interesting. زیاد خوشم نمید. گفتش که نمیتونین ببری تامارا رو. گفت که اصلا تامارا خوش تصمیم میگیره. من باش تصمیم نمیگیرم. یه جوری یارو برام. ببینید تیکر کجا میخوای ببریش دخترم تامارا؟ Tamara must rest. She's had a harrowing experience. When the warmth of the Eternal Fire has restored her strength, we shall see about finding her mother. Before you go, your father asked me to give you this. Clara? Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy me back with a memory. Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood. So long, Witcher. In spite of all, I'm grateful you gave me a choice. Didn't force me to go back to the tyrant. Hope you know what you're getting yourself into. So long, and good luck. قضیه عجیبه. یه شت شو فاکتاپی هستیم وسط. داره اینجا رو ما بگردیم. این چیه؟ بخونیم ببینیم. All is prepared. این احتمالا یکی برای تامارا نوشته میشه که همه چی آماده است. ما منتظر آمدن تو بودیم. When I take the commander of your commitment تنظیم. وقتی به کاماندرمون گفتن در مورد تعهدات تو موافقت کرد که تو رو بیاریم توی رده بندی های خودمون تیم خودمون اینجورایی. اولش باید سری کار رو انجام بدی ولی خودتو برای چجوری همش دستت بگیری سوارکاری بکنی نا. پس بقیه‌اش خیلی زمان نمیگیره. هر وقت که رنگ ما رو گرفتی به خود دانیور کالر یه ذره مثلا این شکلی که بیای با ما خوب بگیری و این داستانا میریم دنبال مادرت. اینجا نشونی که سام تاماراست. مطمئن باش پیداش میکنیم. قول میدم بهت. حتی اگه لازم باشه گوشه ولن رو بگردیم. خیلی عجیب. من احساس میکنم که زیر دست این داستان است. زیر دست همین فرقه ایترنال فایر این قضیه برده شدن مادر در واقع تامارا این سارا زنده. ویدیو فکر کنم قطع شد. خب برگشتیم. آره ویدیو لحظه قطع شد. من فکر می‌کنم زیر نظر این داستان ایترنال فایر و اصلا ما قرار با اینها درگیر بشیم. ویچر سالشه درک قفل. اینجا دیگه چیزی نداریم. آدم خود اینجا رو کامل بگم کل چیز میز پیدا میشه. مثل نیست. چرا؟ باید خونسرد این آقای اینجاست و سلام زمان شد. چقدر عجیبه هیچ کاری به وسایل کنم شد. چرا هم کنم یکی انرژی مصرف میشه. چیه داستانش؟ چیزی رو نمیشه. راه خرج داره. خلاصه ببخشید اگر ما
دست زامبی رو سر بر میداریم ولی مجبوری متاسفانه. حالا ما برگردیم پیش بلادی بره بهش بگیم که سر تامارا چه اتفاقی افتاد. بریم این پایین یه دونه فست راول هست میریم سعی پیش بلادی بره بریم حرف بزنیم بعدش هم قسمت اون رو تموم کنیم. Everyone to me! To me! Everyone You'll to deal me! with the witches, then we'll call for you. Help the poor fella out. Rodania. اشتباه اومدیم. بله که اشتباه اومدیم. چه ساحل خوشگل داره بود. الان سال 2022 18 بهمن 1400. خیلی امیدوارم که زود دیگه کرونای لعنتی رو نداشته باشیم میتونیم سفر کنیم بذاره 2 سال عجیبی که سر کرونا گذشت رو بگذرم. همین احتمالا این قسمت اگه اتفاق خاصی نیفته آخرش بعد یه تایمی بذارم برم فقط سراغ یه باباشون سایت کوستا. بریم اینجا سامان لازمه. نیت فور اسپیدش همیشه خوبه. بیادب به اون گفت خیلی بد به نظر میرسی. چی بود اونجا؟ ایکستینگویش بود روشنش کنیم. آره ایگنایت بیدا روز که لازم نیست. I'm listening. What do you come to me with? Heard anything about there being witches in Velen? I pay no heed to peasant babbling. Common folk see witches, wizardry, devils, and who knows what the fuck else every which way they turn. Gave Tamara your gift. How'd she react? Probably not like you'd have wanted. She threw the doll away. Threw it away? Oh, gods, I hoped, despite all. Oh. Well, what of Anna? Still don't know anything specific, but I'm on her trail. Well, will you stand there like a knob? Find her! خدافظ. So long. یه قور زدی که دم آن چرا هنوز اطلاعاتی نداریم دیگه و بریم سراغ این که بگردیم و دنبال زن بچه بزرگوار بچه‌شو که بالاخره پیدا کردیم دنبال آنا. این قسمت رو همینجا تمام کنیم بچه. قسمت خیلی ساده و داستانی مثل عجیب من دوستش داشتم مثلا از این جهت که دخترش رو پیدا کردیم باش حرف زدیم کاملا با تصوراتمون فرق میکرد. دختره یه حالت شورشگر و طغیانگری داره
من خیلی انتظار داشتم که یک دختر بچه معصوم و مظلوم باشه. مثل من اینه که اون فرقه آتش مقدس ایترنال فایرن که دارن یک کثافتکاری میکنه. طبق رسم این اپیزودهای آخرمون بریم تو که کاراکترز با گردن آشنا شدیم. شم نمیده یارو سکل چی با تصویر تامارای معصوم مظلوم این قسمت تمام بکنیم. بچه های خود چسبید مثل همیشه. مراقب خودتون باشین. فعلا خدا نگهدارتون.